درود دوستان، به شهر میلان خوش اومدید. تو این ویدیو میخوایم یه دوری توی شهر میلان بزنیم و با هم دیگه داستان پیدایش و گسترش این شهر زیبا رو ببینیم و بشنویم. وقتی اسم ایتالیا میاد مغز ما سری میره سراغ پاستا، پیتزا، بلاچاو و البته یه ذره هم مافیا، اونم با لهجه دون کورلئونه‌ای. اما صبر کنید. فقط کافیه یه ذره زاویه دوربین مغزتون رو به سمت شمال بچرخونید تا یه جای خاص و باحال پیدا کنید. جایی که هم تاریخ داره، هم هنر، هم مد، هم سیاست و یه کوچولو هم دیوونه بازی مدرن. 2 هکتار جنگل عمودی وسط شهر. مگه داریم؟ مگه میشه؟ بله، هم داریم هم میشه. داریم درباره شهر میلان حرف میزنیم. شهری که انگار تصمیم گرفته همه نقش‌های فیلمو یک تنه بازی کنه. میخواد هم فرمانده میدان جنگ بشه، هم پادشاه کتواک و البته یه فوتبالیست کارباز. داستان پرماجرای شهر میلان دقیقاً از همینجا شروع میشه. درست از همین میدونی که امروز مجسمه یکی از بزرگترین هنرمندان تاریخ ایتالیا و جهان، لئوناردو داوینچی، در اون ایستاده. میدان پیازا دلا سکالا. ماجرا برمیگرده به 600 سال قبل از میلاد مسیح، وقتی سلت‌ها، همونا که الان بیشترشون در ایرلند و اسکاتلند شهر میگن، اومدن و یه شهر کوچولو و جمع‌جو ساختن به اسم مدهلنوم و یک جورایی خشت اول میلان امروزی رو گذاشتن. بعد چی شد؟ سال 222 قبل از میلاد، زمانی که جمهوری روم داشت گسترش پیدا می‌کرد، رومی‌ها اومدن گفتن سلام علیکم، از این به بعد ما رئیسیم، و اسم شهر رو به مدیولانوم تغییر دادن و کم کم شهر به یکی از مهره‌های اصلی امپراتوری روم تبدیل شد. موقعیتش عالی، درست وسط راه‌های تجاری مهم، یعنی یه جورایی چهارراه خوشبختی بود. انگار که اگر اروپا جاده ابریشم داشت، درست از وسط میلان میگذشت. سال 286 میلادی امپراتور دیوکلتیان گفت بچه‌ها، روم دیگه خس شده، پاشین پایتخت رو ببریم میلان. البته میلان فقط یک مدت کوتاهی پایتخت امپراتوری روم بود، ولی همین هم باعث شد که شهر حسابی تو چشم بیاد و رشد بکنه. یه اتفاق تاریخی دیگه هم بر اهمیت این شهر اضافه کرد. فرمان میلان یا ادیکت آف میلان در سال 313 میلادی در این شهر امضا شد. امپراتور کنستانتین اعلام کرد که هر کی هر دینی میخواد داشته باشه. تازه خودش هم مسیحی شد. با این حرکت نه تنها دل مسیحی‌ها رو شاد کرد، بلکه تاریخ اروپا رو هم پیچوند به یه مسیر تازه. این فرمان مهم و سرنوشت ساز دقیقاً همینجا امضا شد. این ویرانه ها بقایای بجامونده از کاخ امپراتوریه که کنستانتین و والریوس لسینیوس نشستن، فکراشون رو ریختن رو هم و فرمان میلانی رو صادر کردند. اما همیشه اوضاع گل و بلبل نیست. وقتی امپراتوری روم غربی سقوط کرد، یا بهتره بگم رو به زوال رفت، میلان هم یواش یواش افتاد تو تاریکی، تا اینکه سال 569 میلادی یک قوم جرمن تبار به اسم لومباردها اومدن و گفتن ما هستیم و حدود 200 سال حکومت کردن و چهره شهر رو از رومی به یک جور ژرمنی ایتالیایی تغییر دادن. سال 774 میلادی شارلمانی پادشاه فرانک ها در فرانسه امروزی خیز برداشت برای تصرف میلان و اهل کوتاه اومدن نبود. لومباردها رو شکست داد و میلان رفت توی کلکسیون پادشاهی فرانک ها. اونجا بود که در قرون وسطی
میلان دوباره جون گرفت و یه جور دبی قرون وسطایی شد. تاجرها از همه جای اروپا می اومدن میلان و چرخ اقتصاد تند و روون می چرخید. با این حال مسیحیت هنوز قدرت اول شهر بود. کلیساهای پرابهت مثل سنت‌آمبروجیو که ریشه ها و سنگ بناش برمیگرده به قرن 4 از اون موقع به جا موندن. به این سوی چراغ قسم، پاتو بذاری تو این کلیسا دلت میخواد شمع روشن کنی و به کارای کرده و نکردت اعتراف کنی. وقتی نسیم رنسانسی به میلان رسید، انگار به شهر اکسیژن خلاقیت تزریق کردند. هنر، معماری، موسیقی، نقاشی، وای میلان شد یک گالری زنده. خانواده ویسکونتی و اسفورتزا مثل یه جفت اسپانسر فرهنگی وارد شدن و قلعه اسفورسکو رو ساختن. یه چیزی تو مایه های قلعه های دیسنی ولی واقعی و تاریخی. و بله، در همین دوران یه نابغه معروف هم توی میلان زندگی میکرد. لئوناردو داوینچی، همون آقای همه فن حریف، از طراحی هلیکوپتر گرفته تا لبخند مرموز مونالیزا. طرف یه پا گوگل زمان خودش بود. توی ویدیوهای بعدی میبرمتون موزه داوینچی رو ببینید، بعد به من حق میدین که چرا بهش میگم گوگل زمان خودش بوده. قرن 18 و 19 که رسید، میلان گفت دیگه وقتش وارد دنیای مدرن بشم. بعد از کلی جنگ و ویرانی و زلزله‌های تاریخی دوباره بلند شد و کفش پاشنه بلند مد پوشید و رفت واسه کتواک تمدن. امروز میلان شهریه که تضادها رو در دل خودش آشتی داده. آسمان خراش‌های درخشان و مدرن در کنار ویرانه‌های بجامانده از تاریخ باستان جلوه می‌کنند. جنبش‌های رنگارنگ LGBTQ در سایه دیوارهای سخت ویرانه کلیساها فعالند. رستوران‌های سنتی ایتالیایی در کنار رستوران‌های لوکس و بین‌المللی غذا سرو می‌کنند. انگار در میلان نو و کهنه با هم گفتگو می کنند و یه جور دیالوگ بین سنت و آینده تو خیابوناش جریان داره. شهر میلان بلده گذشته‌شو فراموش نکنه ولی توی آینده قدم برداره. این شهر نه تنها اولین مرکز خرید مدرن دنیا به اسم گالریا ویتوریو امانوئل دوم رو ساخته، بلکه امروز هم داره برای آینده صنعت مد تصمیم میگیره. این شهر تونسته الهام فردا رو از دل دیروز بیرون بکشه. و خب فوتبالیا میدونن میلان یعنی چی. اینجا نفسها با فوتبال بالا و پایین میره. آسه میلان یا اینتر فرقی نداره، سنسیرو همیشه دیدنیه. اگه فوتبالی باشی رفتن به سنسیرو مثل زیارت میمونه. و البته باشگاه المپیا میلان که در بسکتبال جز غول‌های دنیاست. و حالا سورپرایز این که زمستون 2026 قرار میلان میزبان المپیک زمستانی باشه، شهری که از مد تا مدال همیشه درخشیده. داشت یادم میرفت از جنگل عمودی وسط شهر براتون بگم. رقابت در مدرنیزاسیون تو شهر میلان به جایی رسیده که یه روز یه معمار خلاق به اسم استفانو بوئری اومد گفت میخوام براتون جنگل بکارم، اونم کجا؟ رو هوا. و اینطوری شد که سال 2014 2 برج سبز و با کلاس وسط میلان سبز شدن، معروف به بوسکو ورتیکاله یا به فارسی شیکش جنگل عمودی. اینا فقط برج نیستن، نسخه شهری آمازونن. 900 درخت، 5000 درخچه و یه عالمه گل و گیاه دیگه
که جمعاً معادل 2 هکتار یعنی 20,000 متر مربع روی زمینه. ولی چه انگیزه و هوش سرشاری داشته معمار و طراح این پروژه. این پوشش گیاهی که این برج‌ها رو کاور کرده هم آلودگی هوا و آلودگی صوتی رو کم می‌کنن، هم همسایه‌هات، گنجشک‌ها و بلبلان. تازه سیستم آبیاریش هم خودکار و هوشمنده و از آب بازیافتی استفاده می‌کنه. سال 2015 این پروژه جایزه بین‌المللی Best Tall Building Worldwide رو از شورای ساختمان‌های بلند و زیستگاه شهری دریافت کرد که واقعا نوش جونشون، استحقاقش رو داشتن. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. بعد از لایک و کامنت کانال رو سابسکرایب کنید لطفاً و زنگوله رو بزنید، چون توی ویدیوهای بعدی میخوایم بریم کلیسای جامع شهر میلان، دومو د میلانو رو ببینیم با هم دیگه و در اولین مرکز خرید لاکچری در دنیا یعنی گالریا ویتوریا یک دوری بزنیم. موزه داوینچی را هم فراموش نکردم، اونم توی لیسته که منتشر خواهد شد. در سایه خرد و آگاهی باشیم.